بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام میم. تنزیل الكتاب لا ریب فیه من رب العالمین. نازل کردن این کتاب که هیچ شکی در آن وجود ندارد و سراسر حق و حقیقت است، از جانب مالک و صاحب اختیار جهانیان است. ام یقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. آیا میگویند قرآن را از خود بافته است؟ هرگز، بلکه آن حق و حقیقت است که از جانب پروردگارت است تا مردمی را که هیچ هشدار دهنده‌ای پیش از تو نزدشان نیامده است هشدار دهی، باشد که هدایت شوند. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع افلا تتذكرون. الله کسی است که آسمان ها و زمین با آنچه را که میان آن دو است در 6 دوره آفرید. آنگاه بر تخت فرمانروایی جهان مستقر شد و شروع به حکمرانی کرد. شما جز او هیچ سرپرست و شفاعت کننده‌ای ندارید. آیا پند نمیگیرید؟ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. کارهای جهان را از عالم بالا تدبیر می کند و به زمین می رساند. سپس در دوره‌ای که مقدارش به اندازه 1000 سال از سالهایی است که شما می شمرید، امور عالم بالا می رود و نزد او می رسد. ذلك عالم الغیب والشهادة العزیز الرحیم. این است آن خدایی که از پنهان و آشکار آگاه و شکست ناپذیر و مهربان است. الذي احسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الانسان من طین. همون که هرچه آفرید نیکو آفرید و آفرینش انسان را از گل آغاز کرد. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهین. سپس نسل او را از نطفه که عصاره‌ای از کل وجود انسان است، یعنی همان آب به ظاهر پست و بی ارزش قرار داد. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قلیلا ما تشکرون. آنگاه او را کامل و معتدل کرد و از روح خیش در او دمید و برای شما گوش و چشم و دل پدید آورد، اما اندکی از شما شکرگزاری می کنید. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. کافران گفتند آیا زمانی که ذرات خاک شدیم و در زمین ناپدید شدیم آیا به راستی در آفرینش جدیدی در میاییم؟ حقیقت این است که آنان روبرو شدن با پروردگارشان را انکار می کنند. قل يتوفاكم
ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. بگو فرشته مرگ که بر شما گمارده شده است جان شما را کامل می‌گیرد. آنگاه فقط به پیشگاه پروردگارتان بازگردانده می‌شوید. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. اگر آن زمان را می‌دیدی که گناهکاران در پیشگاه پروردگارشان سر به زیر افکندند و میگویند پروردگارا حقیقت را دیدیم و شنیدیم، پس ما را بازگردان تا کار شایسته کنیم که ما به یقین رسیدیم، قطعاً با صحنه هولناکی مواجه می شدی. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. اگر می‌خواستیم مسلماً هدایت هر کسی را در اختیار خودش می‌گذاشتیم، ولی این سخن از جانب من قطعی شده است که حتماً دوزخ را از همه جنها و انسانهای گناهکار پر خواهم کرد. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. پس با آنان گفته می شود به سزای این که روبرو شدن با امروزتان را فراموش کردید طعم عذاب را بچشید. ما نیز شما را فراموش می کنیم و اینک طعم عذاب جاودان را به کیفر کارهایی که می کردید بچشید. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وتصديقا لا إله إلا الله عبودية ورقا سجدت لك يا رب تعبدا ورقا لا مستنكفا ولا مستكبرا بل أنا عبد ذليل خائف مستجیر. فقط کسانی به آیات و نشانه های ما ایمان دارند که چون به آیات ما متذکر می شوند بی آنکه تکبر ورزند سجده کنان به خاک می افتند و در حالی که او را می ستایند از هر عیب و نقصی منزهش می شمرند. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. در نیمه های شب برای عبادت بستر گرم را رها می کنند و در آن حال پروردگارشان را با ترس و امید می خوانند و از آنچه به ایشان روزی داده ایم در راه خدا انفاق می کنند. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. پس هیچ کس از آنچه برایش پنهان شده خبر ندارد، چیزهایی که مایه روشنی چشم هاست، تا پاداشی باشد در برابر کارهایی که می کردند. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
آیا کسی که مؤمن است مانند کسی است که نافرمان است؟ هرگز برابر نیستند. اما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. اما کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند باغ‌هایی از بهشت دارند که در آنها وارد می‌شوند و می‌آرامند، بهشت‌هایی که وسیله پذیرایی آنهاست به پاداش کارهایی که می‌کردند. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. اما نافرمانان جایگاهشان آتش است. هرگاه بخواهند از آن بیرون آیند به آن بازگردانده می شوند و با آنها گفته می شود عذاب آتش را که دروغ می شمردید بچشید. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. قطعاً پیش از بزرگترین عذاب نزدیکتر را در دنیا به آنان می چشانیم، شاید به خدا بازگردند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. چه کسی ستمکارتر است از آن که به آیات و نشانه‌های پروردگارش تذکر داده شود آنگاه به آن پشت کند. ما گناهکاران را عقوبت خواهیم کرد. ولقد آتینا موسی الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني اسرائیل. به راستی به موسی کتاب آسمانی دادیم، پس در مورد روبرو شدن با آن هیچ شکی نداشته باش و تورات را مایه هدایت بنی اسرائیل قرار دادیم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. و برخی از بنی اسرائیل را هنگامی که برای خدا صبر کردند پیشوایانی قرار دادیم که به فرمان ما مردم را هدایت می کردند و همواره به آیات و نشانه های ما یقین داشتند. این ربک هو یفصل بینهم یوم القیامة فیما كانوا فیه یختلفون. به راستی این پروردگار توست که روز قیامت درباره آنچه همواره در آن اختلاف داشتند داوری خواهد کرد. اولم یهد لهم کم اهلکنا من قبلهم من القرون یمشون فی مساکنهم این فی ذلك لآیات افلا یسمعون. آیا این سخن حقیقت را برایشان روشن نکرده است که پیش از اینها چه بسیار مردمان هم عصری را هلاک کردیم که همکنون اینان با آرامش در خانه‌های آنان راه می‌روند؟ به راستی در این سخنان نشانه‌هایی بزرگ وجود دارد. آیا نمی‌شنوند؟ اولم یروا انا نسوق الماء الى الارض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه انعامهم وانفسهم افلا یبصرون.
آیا نمی بینند که ما آب را به سرزمین خشک و بی آب و علف گسیل می کنیم، سپس به وسیله آن کشت و زرعی را از زمین بیرون می آوریم که چهارپایان آنان و نیز خودشان از آن می خورند؟ آیا نمی بینند؟ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. کافران میگویند اگر راست میگویید این داوری کی رخ میدهد؟ قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ. بگو روز داوری ایمان کافران سودی به حالشان ندارد و به آنان مهلت داده نخواهد شد. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. بنابراین به آنان پشت کن و منتظر باش که آنان نیز منتظرند.